در شهر پراگ پایتخت جمهوری چخ در 5500 کیلومتر دوری از تاجیکستان محله هست خیلی سرسبز که اون رو میتوان مجازاً آسیای مرکزی خرد یا محله آسیای مرکزی هم نامید. این محله 6 کوچه خرد دارد که 5 کوچهش به شرف کشورهای آسیای مرکزی قرقیزستان، قزاقستان، تاجیکستان، ترکمنستان، ازبکستان نامگذاری شده. کوچه ششم به شرف تاشکند پایتخت ازبکستان تاشکنت نامگذاری شده است. این کوچه ها خیلی خردند و هر کدام عبارت از تنها یک بناست که هر کدامش 8 درآمدگاهی دارند. اما این محله در مجموع خیلی پر از دول و درخت و سرسبز است و سرسبزترین کوچه در این محله سرسبز بازم کوچه تاجیکستان به نظر می رسد که تنها بنای رنگش گلابی این کوچه را در یک بار سبز گویا غرق کرده است، به حدی که به فرق از کوچه های دیگر این محله حتی لوحه‌ای که در آن اسم کوچه یعنی تاجیکسک نوشته شده است در پشت درختان مخفی شده است. همین طور به فرق از کوچه های دیگر آسیای مرکزی خرد پراگ در سن کوچه تاجیکسک مجسمه خرده هم هست که با تصویر یک کودکی که در دست مدل هواپیما رو دارد، مثل یک رمز آرزوی پروازهای بلند به تاجیکستان که حکمان وقت پراگ یک زمان همچون نشانه دوستی و برادری به این کوچه اسم اون کشور رو دادند. محله آسیای مرکزی خرد پراگ در همگی 4 کیلومتر دوری از خیابان مرکزی پراگ واقع است. لیبا یک ساکن کهنسال کوچه تاجیکسک گفت بناهای این محله را سال 1972 وقتی پراگ هنوز پایتخت جمهوری سوسیالیستی چخسلواکیه و تاجیکستان هم یکی از 15 کشور دوست و برادر در هیئت اتحاد شوروی بود برای افسران ارتش چخسلواکیه ساخته بودند. به شفهر فقید لیبا که افسر ارتش بود همان وقت 2 منزل، یکی در همین کوچه تاجیکسک و یکی در کوچه ازبکسک پیشنهاد کردند، ولی شفهر او کوچه تاجیکستان را انتخاب کرده است. لیبا میگوید هرچند آگاهی زیادی از موجودیت کشور با نام تاجیکستان نداشتند، اینک نیم عصر باز در همین تاجیکستان خرد به سر میبرند. تاجیکستانی که در فاصله 5500 کیلومتر دوری از تاجیکستان اصلی در پراگ جایگیر شده است.